آهوی بخت من گزل. محمود دولت‌آبادی. آهوی کوهی در دشت چگونه دودا، او ندارد یار، بی یار چگونه رودا. یک افسانه برای کودکی فرزندانم. آهوی سپید و زیبا، دو بره آهو، دشت سبز و یک روز پرآفتاب، در زیر آسمان بلند آبی. آهو با بره‌هایش در دشت فراخ و سبز خوش می‌خرامید و خوش می‌چرید. بره آهوها تازه داشتند چریدن یاد می‌گرفتند، چون دیگر باید شیر نوشیدن از پستان مادر را کنار می‌گذاشتند. آرامشی بود، آرامشی فراهم بود. دشت و نسیم و آفتاب و آسمان بلند در کنار جنگل افلاک ایمنی و آرامشی فراهم آورده بودند. جنگل افلاک جایی با چشمه‌های خوش و گوارا. هیچ مانعی نبود و هیچ خطری هم انگار در کمین نبود. پس دنیا و زندگانی دنیا چندان خوب و قشنگ جلوه می کرد که حد و اندازه‌ای نداشت و زندگی چندان خوشایند و لذت بخش می نمود که حتی یک لحظه هم فکر مرگ پیش نمی آمد. مخصوصاً بر آهوها که اصلاً نگرانی یا دلهره را نمی شناختند. آنها هنوز به عقل و هوش نرسیده بودند. برای همین هنوز تجربه و حتی خبری از تلخی‌ها، خطرها و هراس‌های روزگار نداشتند. آنها هنوز حتی نمی‌دانستند غم و غصه چه هست و دلتنگی چه طعمی دارد، چون از روزی که به دنیا آمده بودند در کنار و همراه مادر خود بودند. شیر از پستان مادر و آب از چشمه روان، از چشمه هزار نوش نوشیده بودند. گاهی هم اگر مادر مدت کوتاهی از ایشان دور شده بود، زود برگشته و زیاد تنهاشان نگذاشته بود. البته آن مدت کوتاه هم بره ها را ناامن و بی پناه رها نکرده بود، بلکه آنها را در پناه امنی جای داده بود. مثلا در شکاف پهلوگاه یک چنار کهن، میان فروشکستگی یک سنگ کوه، یا درون انبوه نیزار یک بیشه. بره آهوها چه دنیای خوشی داشتند، بی خیال و خوش خیال. خیال می کردند دنیا همیشه همان است که آنها دارند. دنیا را در خیال خود داشتند. بره آهوهای جمیل، بره آهوهای خوشریخت، خوشقواره. مادر بره ها هم جمیل و زیبا بود، برای همین بهش می گفتند گزل. گزل یعنی زیبا. اما گزل به جز زیبایی چیزهای دیگری هم داشت، مثل تجربه، هوش و کاردانی.
برای همین چشمهایش فقط زیبا نبودند، هم زیبا و هم روشن بودند، هم پرتجربه و هم اندیشناک. گزل به برهاش که نگاه می کرد در یک آن 1000 رنگ و اثر زندگی، انگار تو مردمک چشمهایش رژه می رفتند. در واقع بره آهوها مو می دیدند و گزل پیچش مو. حال هم که گزل به بره هایش نگاه می کرد، هم از تماشای آنها غرق شوق و لذت بود و هم در همان حال دلش دریای غم. دیگر چرا دریای غم گزل؟ از این که می‌دانم دنیا را به آسانی و بیتاوان به کسی نمی‌دهند، این است که غمگینم. برای بره‌هایم غمگینم. پس چرا شاد هستی و چطور میتوانی شاد باشی؟ شادیم گذرا و ناپایاست. شادی گذرایم از آن بیخبری است، بیخبری بره‌هایم. میپایمشان تا لحظه های ایمن زندگی کنند. شادم از آن لحظه ایمن و غمگینم از بی‌اعتباری لحظه ها. آنها انگار 2 عروسند و از نیش دنیا هنوز هیچ ننوشیدند. آنها هنوز خبر از خطرها ندارند، اما من این آرامش را کمینگاه خطر میبینم، نه جای امن و عافیت. و چه چاره میتوانم بکنم؟ گزل همچنین دلواپس از این بود که بره‌هایش را نتوانسته بود زودتر آماده زندگی کند، دلواپس کاری انجام نیافته. شاید هنوز بسیار زود بود، شاید، و برای همین گزل دلش را نیافته بود تا از تلخی روزگار با بره‌هایش بگوید، از تلخی و خطرهای روزگار. گزل مادر بود. مادر دلش نمی آمد دنیای زیبا و آرامش خیال بره‌هایش را برهم بزند و آشوب کند، زیرا خوب می دانست که هرگاه بره‌ها چیزی از همان چه هست دریابند و دستگیرشان بشود، دیگر آرام و قرار از دلشان برکنده خواهد شد و چهره جمیل زندگی در نظرشان فرو خواهد شکست. پس بگذار یک چند آرام و سرخوش باشند بره‌های نازنینم، سرخوش و بیخیال، و من دمی شاد از سرخوشی و بیخیالی آنها و همیشه اندوهگین و نگران از فردای روزگار. چندی بچرید عزیزانم، بچرید و بخرامید خوش. من و این دلشوره، این دلواپسی همیشه. خطر از بطن ایمنی، هول از دل آسودگی. چه بسا اگر آن لحظه چنان به کمال فراهم نشده بود، اگر آن لحظه چنان بی نقص و زیبا نمی بود، گزل را هول و هراس خرابی و برآشفتنش فرا نمی گرفت. چه بسا. و گزل چه حال غریبی داشت، چه شوقی در ظاهر و چه هولی در باطن. گرپو گرپو گرپ، گرپو گرپو گرپ. این صدای قلب خود گزل بود که او در سینه اش میشنید، صدایی که یک باره و ناگهان از دل دشتی که دیگر نزیبا بلکه پرهول بود برخاسته و تمام تن و جان گزل را پر می کرد.
گرپ و گرپ و گرپ، گرپ و گرپ و گرپ. صدا، صدا، صدا. یک دشت پرصدا، یک دشت پرسوار. گزل سر برگردانیده بود و نگاه می کرد. بره های گزل هم چون مادرشان سر برگردانده بودند و نگاه می کردند و این نخستین بار بود که بره ها چنان دلهره ای را در نگاه خود حس می کردند و چنان حالتی را در خود داشتند تجربه می کردند. حالا دشت پر علف در غبار خف و آفتاب در چشمان آهوان درخشید پیش از آن که کوه های ابر چشم خورشید را بپوشانند و دشت پر آفتاب در مردمک چشم ها تابید پیش از آن که یک سره در زیر سم اسب ها به لرزه درآید. آفتاب ناگهان رخ در زیر ابرها پنهان کرد. ابرها ناگهان در هم پیچیدند و گره خوردند. دشت سبز ناگهان و یکسره چهره درباخت و غبار یکسره تمام جهان را انباشت و سواران و صیادان در میان غباران به تاخت پیش می آمدند. گرپ و گرپ و گرپ، گرپ و گرپ و گرپ. خطر اکنون تجسم یافته بود. گزل به تاخت در آمد. گزل پیش از این خطر را بو کشیده بود و دلهره و دلشورش هم از خطری بود که احساس کرده بود. گزل میدوید تپه به تپه، جوی به جوی، بیشه به بیشه و سواران در پی گزل میدویدند. تپه به تپه، جوی به جوی، بیشه به بیشه. سواران پیشا پیش کوه های غبار میتاختند. اسب ها یکا یک خسته می شدند. یک بیک از خستگی می بریدند. از پای در می آمدند و بر زمین فرو می غلطیدند. سواران دم به دم کاسته می شدند، چندان که می شدشان شمرد. اکنون چند سوار، اکنون 7 سوار، یکی جلودار و 3 چند دیگر عقبدار. سوار جلودار سمج میتاخت و گزل در خم هر پیش که واپس مینگریست و میپایید نخست همان سوار را میدید با درخششی بر تارک خود و شنل ارغوانیش که در باد کشیده میشد و هم آن اسب تیز تک او را که خنگ و راهوار بود و خستگی ناپذیر میتاخت. اسب و سواری که در چشمان گزل گرهی از هول مرگ بودند، چنانچه گزل هم در چشم سوار و اسب تندبادی سمج بود. تیری از چله کمان رهید قیژ و کنار دست گزل در زمین نشست. اکنون پناهی میبایست. خستگی داشت توان را میبرید. گزل به جنگل زد، جنگل افلاک. رد به رد گزل سوار به جنگل زد.
سوار ارغوانی دیگر تیر پرتاب نمی کرد. کمندی به دست آماده داشت، گویا قصد آن داشت که گزل را زنده به چنگ آورد. باز پیچ و خم گریز، از این گذر به آن یک و از این میانه به آن میان. کار انگار بازیچه بود، درنگ و گریز، هجوم و درنگ. تنگ غروب، غروب آستانه شب. گزل خسته و بیرمق شده بود و فقط امید داشت که توانسته باشد اسب و سوار را هم از رمق بیندازد. با چنین امیدی بود که مانده نیرویش را به یاری گرفت مگر بتواند بازی را به شب بکشاند. شب می توانست پناه گم شدن باشد. اما فریب. گزل ناگاه خود را در دام دید. سوارانی از هر سوی او را در میان گرفته بودند و بانگ سوار که فرمان میداد زنده، زنده میخواهمش. اکنون دستها و کمندها، دست و بازوی هر سوار چون بالهای شاهینی از هم کشیده میشد. بالها در کار فرا افکندن کمندها. امید نازش است. پس فریبم داده بودند. نه فقط از یک سو هجوم آوردند، نه فقط از یک جهت. اما امیدی هست، هنوز امیدی هست. امید گزل فرمان همان سوار ارغوانی بود که او را زنده می‌خواست. جز آن اگر می بود هر سوار می توانست تیری به سویش رها کند و گزل دشوار می توانست تن از باران تیرها برهاند. اما اکنون اقبال بازی در جنگ برای او باقی بود و گزل کوشید تا باز هم بخت خود را بیازماید. گزل سایه شد و رمید، اما آتش در 7 جهت آتش افروخته بودند. شعله ها که در مردمک چشمان آهو می نشستند بر جا وامی داشتندش. نور آتش آهو را در جا میخکوب می کرد. آتش در 7 جهت می سوخت. گزل درماندگی را پذیرفت و آماده تسلیم به نومیدی شد. هم از نومیدی تن به تنه درخت داد و اشک پهنای صورتش را شست. دل درخت شکست، پهلو گشود و گزل را درون خود پناه داد. گزل باز هم زنده بود، زنده تا فرو نشستن شعله های آتش، تا سپید دم. زنده و غمگین، غمگین برهایش. آیا بیشه‌ای، سنگی، دستکندی به نازنین‌های من پناه خواهند داد؟ شاید گزل به فردا اندیشید. به فردا، به دشت، به آفتاب و به سواران، به آن سوار ارغوانی و به آن سیاه چادری اندیشید که در آن شب برفی در نخستین روز جدا افتادن از مادر به او پناه داده بود.
و با آن دختری که نام خود را به گزل داده بود، دختری با گیسوان بافته، یل قرمز ابریشمین، پیراهن پرچین سبز و جقه بخت بر بالای پیشانی. دختری که به خیر و خوشی شب عروسیش گزل را از صیاد باز خریده، او را پناه داده و سپس آزاد رهایش کرده بود. گزل در اندیشه گزل بود که سپیده سر زد. امید بار دیگر دمید. این بار گزل با سپیده در میان دشت بود و چنان چون سایه بال شاهینی یا که سایه ابری رمان و گریزان پیش میتاخت و هنوز و همچنان زنده بود، زنده در دشت خاکستری سپیده دم که باز همان صدا که برآمد. زنده میخواهمش، اگر شده از پس 7 شب و 7 روز. گزل را خسته می‌خواستند. نخست می‌خواستند او را از نفس بیندازند، سپس به خفت تسلیم وا بدارندش و آنگاه به چنگش بیاورند. چون این تلاش کشنده‌ای که بر گزل بار شده بود و چون این کوشش مرگباری طلب و قبول مرگ را برای او آسان می نمود. اما مرگ هنگامی آسان می بود که گزل فقط خود را می داشت و گزل فقط خود را نداشت، او 2 بره گم شده هم داشت. بره های اکنون دور افتاده، تلخ کام و شاید بی فردا. راستی نازنینانم، شما حالا چه می کنید؟ چه خواهید کرد؟ آیا زنده اید؟ آیا در زیر سم آن هجوم مرگبار نابود نشدید؟ و اگر هنوز زنده اید، تجربه نخستین حول خود را چگونه در دل می گذرانید؟ و سرانجام روز 7 فرا می رسید. روز 7 و کرانه دشتی سوخته و خیمه ساری فرو ریخته، از هم پاشیده و آشفته. این همان دشت و همان محله آشنا بود که روزگاری گزل را در پناه خود گرفته و سپس آزاد رهایش کرده بود. دشتی که احساس می شد لگدکوب و سوخته شده است. چرا؟ پس کجا رفتند آن همه مردان و زنان خوش آواز و رنگین پوش؟ و کجا گم شدند آن سواران کاکل افشان که در آن شب شادی غریوشان بادها و بیابانها را تسخیر کرده بود؟ کجایید ای آشنایان شب برفی من؟ کجایی ای بانوی سبز پوش با گیسوان بافته و یل قرمز؟ بار دیگر شما را به یاوری می خواهم، بار دیگر پناه از شما می جویم. پناه هم دهید. تنها یک خیمه، تنها یک سیاه چادر، نیمه سوخته و شندره بر تارک دیرک‌هایش ایستاده بود و در باد بیابان چون دل عاشق می لرزید. تنها یک سیاه چادر، تنها، نیمه سوخته و شندره. باری این آخرین امید من و آخرین پناه من است. سر درون آن میبرم، هرچه باد آباد. ظهر پرآفتاب، تشنه و خشکیده کام،
گزل به زیر سقف و سایه شندری سیاه چادر شتافت و در اونجا شگفتا در آینه چشمان بانویی ایستاد که او نوعروس آن شب شاد بود، آن شب شاد پارین سال، گزل. اما این بار نه چنان خرم و شوخ که خاموش و اندوهگین بود، با گیسوانی افسرده، نگاهی آرام و یل و پیراهنی سیاه به رنگ مرگ. گزل بانو به دیدن آهو چهره به روشنایی گشود، چنان چون آفتاب که بافه های ابر واپس زند و بتابد، و دست بر شانه عرق آغشته گزل گذاشت و گفت: های ای آهوی بخت، تو کجا و اینجا کجا؟ پارسال دوست و امسال آشنا، خبری با خود داری؟ خبری خوش؟ خبری از سواران؟ خبری از آن میر بی کج کلاه و بی جقه؟ خبری از داماد آن شب خوش؟ خبری از میر ما؟ آهو سر بر بازوی گزل گذاشت و خاموش اشک از چشم فرو ریخت. گزل سر آهو را به سینه فشرد، رخ بر رخ او سایید و پرسید: تو را چه می شود ای آهوی بخت من؟ تو را چه می شود؟ آیا بدخبری؟ بدخبر؟ خبر سوگ؟ آهوی بخت گزل همچنان گریست و گریست و گزل همچنان صبوری می نمود تا باز بپرسد: حال دل خود بگو آخر، حال دل خود بازگوی، من بیقرار و دل اندر وایم، با من بگو. و آهو حال دل خود باز گفت و گفت: آمدم تا نام تو را به تو برگردانم و آمدم تا... نه نه، من تو را از دید و دست آنها دور می کنم. بیا، با من بیا. آهو به همراه گزل رفت و دیگر مجال نیافت بگوید آنچه او را می آزارد بره‌های گم شده‌اش هستند. مجال هم نبود، چون آن سواران و صیادان هم این دم از رد می رسیدند و رسیدند. هان سایه هاشان بر آستانه درگاه، سایه 7 اسب و 7 سوار، سواری در پیش و دو دیگر گامی واپستر، و دیگران. بانوی خیمه گزل در آستانه مبهوت ایستاد. او بیهوده گمان بازگشت سوار بی کج کلاه خود را در سر داشته بود که این سوار رسیده با جقه و شنل ارغوانی سلطان بود و دو دیگر میر شکاران سلطان و آن دیگران شکاربانان. گزل را سخنی در زبان نبود دیگر، گوش بود سراپا. و سلطان صید خود طلب می کرد. آن آهو که به خرگاه چمید، او صید من است، به من بازش ده. گزل بی اراده و بی اختیار گفت: من آگاه از آن نیستم شهریار. سلطان خسته خروشید: آن صید به من بازگردان زن، پیش از آن که سر در کار خیر سری خود کنی. شهریار به سلامت باد، من آگاه نیستم. سلطان بیشتر به خشم در آمد و این بار رساتر بانگ برآورد: خیرگی را سزا در پس پاهای اسب کشالیدن است تا حد تکه تکه شدن.
های! ببندید بافه های گیسوی او را به دم اسب من، که او را نه ادب و طاعت رعیت است و نه آداب و معرفت کدخدایی. گزل به جواب آمد: این خانه نیم سوخته چه قابل سلطان و مرا چه قدر و منزلت که میزبان شهریار باشم، آن هم در این ویرانه که از هجوم سواران سلطانی بر جای مانده است. باری سفره و سفره‌دار شهریار راست، هم خانه و خانه خدای را. سلطان گفت: من آن صید خود میخواهم از پس 7 شب و 7 روز که در پی تاخته‌ام، و افسانه هجوم سواران سلطانی دیگر است که سوار به کباب و اسب به علوفه بنده است. حال آن صید من. گزل گفت: چنین باشد شهریارا، چنین. اما حرمت خانه چه می شود؟ حرمت خانه و خانه خدایی. آن غزال به این چادر سوخته پناه آورده است. حرمت خاک و خانه چه؟ چه زبان میریزی؟ چه زبان میریزی؟ های! فرمان دادم او را ببندید، بافه های گیسوانش. میرشکاران فرو دویده بودند و اکنون میرفتند تا گزل را از دهانه چادر بیرون بکشانند و از آن پس گیسوانش را به دم اسب سلطانی ببندند و سزای سرپیچی را چندان در پس پاهای اسب بدوانند و بکشانندش تا جز همان بافه های گیسو از او نماند. گزل نیز چاره‌ای جز قبول تاوان و پرداخت آن نمیدید. هم دل و امید نداشت دیگر تا برای باز هم زنده ماندن تلاش و تقلایی کند، مگر آرزوی بازگشت همان سوار، آن میر بی کج کلاه که او را تا این دم باقی نگه داشته بود، میری که پیشاهنگ سواران دیگر از پس جدالی مرگبار فرا رفته بود تا سبزینگی و آب و آفتاب را مگر به دشت سوخته باز آورد. و حال دیری می‌گذشت که دیگر باز نیامده بود. اینک گزل بانوی خیمه سوخته پیشا پیش میرشکاران سلطانی از سایه به آفتاب در آمد و برابر سینه فراخ اسب و سیمای بسته سلطان ایستاد. حال میرشکار باید دست در سربند او میزد، سربند سیاه از سرش میکشید تا خرمن گیسوی گزل آزاد به دست آید. گزل ایستاده بود و پذیرفته تا تن ترد و سیمینش بر سنگلاخ‌ها 1000 تکه شود. فقط گفت: این دیگر حد بزرگی سلطان است و فراتر از این نیست. اما خشم سلطان آبشخور دیگری جست. هنگامی که غزال پناه جسته از سیاه چادر بیرون آمد و برابر صیاد خود ایستاد و گفت: این من، دیگر چه؟ تو، آری تو، اما تو را این گونه نمیخواهم. پس چگونه؟ بتاز تا تو را در تاخت به چنگ آورم. اگر که باز هم به چنگ نیاوردی؟ در آن حال مگر با تیری از پای درت آورم. و اگر هم نشد؟ پس آنگاه آزاد خواهی بود تا در تمام ملک من بچری و بچرخی. پس بفرمای تا آن بانوی بخت من آزاد کنند که من در دستم. آری، رهایش کنید. گزل از چنگ میرشکاران به در آمد و گیسوان در زیر سربند پنهان کرد. غزال در او نگریست، چشم در چشم. درنگی کردند، درنگی با برق زلال اشک در مردمک چشمها. غزال گفت: که اگر رستم با امید بازایم گزل، اما می توانم چیزی از تو بخواهم؟ گزل گفت: بخواه آهوی بخت من. من 2 غزاله داشتم پیش از آن که صیادان فرا رسند. در حال که مرگ نزدیکم می آید، من غم ایشان دارم پیش از غم مرگ خود.
با دلی آسوده خواهم مرد اگر تو خود را مادر ایشان بدانی، مادر غزاله های من. با چه رد و نشانی بیابمشان؟ و در کجا؟ آنجا، در بیابان خدا، در هر سوی دشت، شاید کنار جنگل افلاک. پذیرفتم. من پذیرفتم. اما آنها چگونه مرا بشناسند و بپذیرند؟ گزل، مرا پیش آنها بدین نام بخوان. نام و نگاه آشنا را می شناسند. هم می دانند که من این نام از تو دارم. گزل، این خود نام من بود. هست، و تو هم خود من هستی. گزل. گزل. حال گزل در اراده سلطان بود. شرط بار دیگر بازگو شد. یک تاخت، یک تیر، یک کمند. اکنون برم. رمید، چمید و بر سینه دشت پیچید. میرشکاران به فرمان کنار سیاه چادر ماندند و سلطان در پی غزال به تاخت درآمد. گزل بانوی خیمه سوخته بالای بلندی رفت مگر بتواند آنچه را که رخ خواهد داد نظاره کند. کار کمند و برد تیر و کمان سلطان را، جدال مرگ را در دور دست ها سلطان و غزال به پایان میرسانیدند. سلطان نومید از کار کمند راست بر رکاب ایستاده، تیر و کمان بر سر دست ها گرفته بود و نشانه میرفت. غزال در تیر رس رمان بر شیارهای دشت میپیچید و تن بیقرار به هر سوی میکشانید. تیر سلطان از چله کمان رهید و در دم گزل آن بانوی سیاه پوش شیونی کرد، نعره‌ای برکشید و از آن بلند جای که ایستاده بود فرو غلتید. میرشکاران چشم از هنرنمایی سلطان برگرفتند، در حیرت از حالت ناگهانی بانوی خیمه سوخته که آنجا در ژرفای شیارهای دشت شاید اتفاق مرگباری. شب نیمه های شب بود که چشمان گزل به دشت پرستاره باز شد. نسیم خنک گزل را به هوش آورده بود. زمین و آسمان خالی از سلطان و میرشکار بود. تنها گزل بود، تنها در زیر آسمان بلند و درخشان، با گیجی و بهت رؤیایی که از سر گذرانیده بود. تنها گیج و بهت زده با رؤیای غزال گم شده و گمشدگانی که در خیال داشت، گمشدگانی که به او سپرده شده بود. دو غزاله نوپا. گزل از روی خاک و خاشاک برخاست، به سوی چادر آمد تا شب را به صبح برساند. صبح اگر غزال زنده مانده بود یقین به محل باز میگشت، و اگر باز نمیگشت معنایش این میتوانست باشد که دیگر هرگز باز نخواهد گشت. و صبح غزال باز نگشت، ظهر غزال باز نگشت، شب غزال باز نگشت. حالا دیگر گزل باید راه چاره‌ای می اندیشید و به عهد وفا می کرد. مشکی آب و چند کلوچه فطیر برداشت،
روی پشت خود بست و با چشم گریان و دل بریان روانه سمت سوی جنگل افلاک شد. آهوی گزل به او گفته بود که غزاله هایش در کنار جنگل افلاک باید باشند و تا جنگل افلاک راه درازی در پیش بود. گزل تنها مادیان به جا مانده از هجوم و ایلغار را از بیشه پناه بیرون آورد، سوار شد و گفت: حیوان خوب و نجیب، بکوش و برو. شاید بتوانم به عهد خود و به قولی که داده‌ام وفا کنم. من را ببر به جنگل افلاک. هی! مادیان سپید باد شد، ابر شد و رفت. رفت و رفت و رفت تا 7 روز و 7 شب. بعد از آن خسته و کوفته کنار جنگل و در دشت سبز و فراخ نزدیک چشمه هزارنوش ایستاد. گزل و مادیان سپید آب گوارا از چشمه نوشیدند و خستگی که از تنشان به در رفت سرگذاشتند به جستجوی 2 غزاله گم شده. غزال نشانی نام خود را داده بود، همان نامی که گزل به او داده بود، گزل. برای همین گزل در هر میدان و گذر جنگل و در هر شیار و شکند دشت نام گزل را زمزمه می کرد. گزل، گزل، گزل. تا اینکه سرانجام 2 غزاله بیم زده با شنیدن صدای آشنا سرهایشان را از پهلوگاه درخت کهن، درختی که آنها را پناه داده بود، بیرون آوردند و خود را به گزل نشان دادند. گزل خوشحال شد، چندان که انگار دنیا را به او داده بودند. دیگر سر از پا نمی شناخت. با اشتیاق پیش رفت، دستهایش را گشود و هر 2 غزاله از پهلوگاه درخت کهن بیرون آمدند و خود را به آغوش او سپردند. گزل همچنان که غزاله ها را در آغوش می فشرد با بهت و شگفتی دید که شکاف پهلوگاه درخت سر بر هم گذاشت و بسته شد، طوری که انگار شکافی در تنه آن وجود داشته است. گزل دیگر آنجا نماند، برخاست و نزدیک مادیان سپید رفت. هر غزاله را در یک پله خورجین جای داد، سپس سوار شد و رو به محله هی کرد. حالا وقت آن بود که با نوشانیدن شیر مادیان به غزاله ها خستگی و ضعف آنها را جبران کند. از آن روز گزل وظیفه تازه‌ای پیدا کرده بود، بزرگ کردن غزاله ها، موجودات معصوم و زیبایی که امانت به او سپرده شده بودند. این کار به دلش قرار و آرام میداد. همچنین سبب میشد که در لحظه هایی به سواران گم شده قبیله و به آن میر کاکلفشان و بی کچکلاه خود فکر نکند. شاید هم این زندگی تازه و سرنوشت تازه او بود که روزها و شبهای انتظار خود را با بزرگ کردن و همدمی غزاله های زیبا بگذراند. سرنوشتی که به گزل نوعی زندگی و حرکت و اندکی امید میبخشید، مخصوصاً که گزل را آهوی بخت خود میدانست و حالا که
او را تیر خورده و هلاک شده به گمان می آورد، دیگر چاره ای نمیدید جز آن که با تیر روزگاری خود بسازد. زیرا اگر آهوی بخت او هلاک شده بوده باشد، دیگر گزل امیدی به بازگشت آن سوار بی کجکلاه نمی توانست داشته باشد. نه امید به سوار و نه امید به آن آب و سبزه و آبادانی و امید که سواران برای باز آوردنش رفته بودند. پس اندک اندک باید دل می‌گذاشت و راضی می‌شد به همین که مادر دو غزاله گم شده است و دارد آنها را بزرگ می‌کند. خب چاره چه بود؟ روزگار اینجور خواسته بود و اینجور می‌خواست که گزل زیبا و خوب و مهربان تمام عمر جامه نیلی بر تن داشته باشد و گیسوان بافتش را در تنهایی و بیاری سفید کند، مثل زنهای افسانه ها، چنان که سالهای سال بیایند و بگذرند و بعد از سالها و سالها سوار یا صیادی خبر به اطراف و اکناف ببرد که پیرزالی سپید موی و سیاه پوش هنوز که هنوز است در دل دشتی سوخته تنها به انتظار روزگار می‌گذراند. خب چاره چه بود؟ گزل هر روز صبح سر از بالین بر می داشت، 2 بره آهو و مادیان سفیدش را به سر کور چشمه می برد، دست و روی را می شست، حیوانها را به چرا وامی گذاشت و خودش روی بلندترین بلندی ها می ایستاد و به آستانه خورشید به راه رفته سواران قبیله نگاه می کرد. خورشید رفته بر می آمد، اما سواران رفته بر نمی آمدند. روزها و فصلها می گذشت، غزاله ها بزرگ و بزرگتر می شدند و با گذر هر روز تار سفید دیگری در گیسوان گزل نمایان می شد و با گذر زمان گزل صبوری و بردباری خود را بیشتر می آزمود و فکر می کرد بگذار چنین باشد و بگذار بعد از مرگ من روزی روزگاری اگر آنها بازگشتند، میر من استخوان‌های مرا در زیر سقف شندره سیاه چادرش ببیند و بداند که من تا دم و نفس آخر چشم انتظار او بودم. در آن حال او آرام خواهد بود، چون پشیمان از کار دشواری که در پیش گرفته بوده نخواهد شد. میر من، آن کاکل افشان بی کجکلاه، نباید در ناامیدی بمیرد. خب چاره چه بود؟ هی کجا عزیزان من؟ کجا نازنینانم؟ خرگاه این سوی است، این طرف. شما چرا از آن دست می روید؟ نه دیگر شما تنهایم نگذارید. دیگر شما بی انصاف نباشید. جوانی مکنید. من حالا به دم شماست اگر زنده ام. مرا تنها رها مکنید. نه، اما خواست و خواهش گزل اثری نداشت. مویه و زاری هم اگر می کرد به خرج بره ها نمی رفت. اونها از جا کنده بودند و هر دم تندتر و پرشتابتر می تاختند رو به آستانه خورشید، رو به شیب و شیارهای دشت، آنجا که روزگاری گزل در آن ظهر پرآفتاب در تیررس سلطان چمیده بود.
اما آنها که خبر از آن اتفاق ندارند. شاید بوی نفس مادر شنیده باشند. درست همین بود. غزالان بوی مادر شنیده بودند. بوی دم گزل. گزل بانوی خسته دشت سوخته بر بلندترین بلندی ایستاد و دوردستها را تا آستانه خورشید به تماشا گرفت. چه میدید؟ گزل را پیشا پیش 1000 سوار قبیله. دیگر اما نه چنان تنها، رموک و هراسان که سرفراز و فراخ سینه پیشا پیش قبیله که دشتی از سبزه و آب و امید بر سر پیش می آمدند. و سواران همان سوار بر اسب سپید، آن میر بی جقه و بی شنل ارغوانی که بانوی دشت‌های سوخته روزگاران را بی دمی غفلت انتظار کشیده بود. بانوی دشت‌ها که زندگی در آینه چشمانش باری عمری دوباره آغاز کرده بود. گزل بار دیگر جوانی روزگاران رفته را باز می یافت که می دید سواران پرشیهه و پرخروش با دشتی از سبزه و آب و آبادانی بر سر و دست به خانه باز می آیند و در هر گامشان گیاه و شکوفه می روید. آهوی بخت من، آهوی بخت من گزل.